اولیش بک‌گراند زبانمونه. آره گرفتی؟ آره قاطی کن. Hey guys, it's Nargis and I'm here for you with Speaking is a Piece of Cake. خیلی خوش اومدیم به این قسمت جدید از این برنامه. قراره تو این ویدیو ما فارسی صحبت بکنیم. قطعاً سابتایتل انگلیسی هم خواهیم داشت برای اونایی که فارسی متوجه نیستن. بله، ما یک مهمون خیلی عزیز و دوست داشتنی داریم اینجا که میخواد خودش رو معرفی کنه. بفرمایید. متشکرم. مرسی نرگس جون. سلام، وقتتون بخیر باشه. من لیلا هستم، دوست نرگس و پارتنر اسپیکینگ. 41 سالمه و میخوام از تجربیاتی که توی اسپیکینگ داشتم باهاتون صحبت کنم. البته پا به پای نرگس با هم میریم جلو و حتما تجربیاتمون در اختیار شما قرار میدیم. توی این ویدیو بچه ما میخوایم راجع به تجربیات خودمون از امتحان اسپیکینگ که دادیم، که اخیراً دادیم، صحبت بکنیم و یه کانورسیشن خیلی کژوال می‌خوایم داشته باشیم و راجع به تجربیاتمون با شما صحبت کنیم که امیدوارم مفید باشه. بریم قسمت اول. واسه قسمت اول میخوایم راجع به بک‌گراند زبانمون صحبت بکنیم. چیکاره بودیم تو این مدت، چیکار می‌کردیم واسه زبانمون. اول از همه من از در مورد خودم میگم. تا جایی که یادمه من از بچگی مامان بابام منو ثبت نام کردن واسه کانون زبان. اونجا یه مدت تو بچگی خیلی چیل و خوشحال و اینا زبان میخوندم. بعد که این کانون تقریبا میشه گفت تموم شد واسه کودکانه، تصمیم گرفتم برم ادامه بدم زبانم و به تو آموزشگاه دیگه مثل سفیر. بعد توی سفیر تا ادوانسش خوندم، بعدش دیگه نخوندم. یه فکر میکنم به خاطر کنکورم بود که دیگه ادامه ندادم. تا 1 سال حدوداً یه گپ اینطوری اتفاق افتاد. بعد توی دانشگاه دوباره تصمیم گرفتم که ادامه بدم زبانم و توی یه آموزشگاه دیگه باز، برای اینکه اسپیکینگم رو دوباره ادامه بدم. یادم رفته بودم، گفتم برم آموزشگاه بیان برتر. اونجا یه چند ترم فکر میکنم حدود 3 الی 4 ماه اونجا زبان خوندم. بعد دیگه تصمیم گرفتم که اوکی حالا وقتشه که برم آیلتس بدم. الان به نظرم زبانم اوکی تر بود. بعد دیگه رفتم زبانمو با یه سری استادای دیگه‌ای که خیلی معروفن واسه آیلتس شروع کردم، استارت زدم و فکر می‌کنم حدود 1 الی 2 ماه دوره گذروندم، 2-3 ماه. بعد دیگه خودم شروع کردم که تمرین کنم و بخونم و مهمترین قسمتش همینه به نظرم که بعدش خودت هر چیزی که یاد گرفتی و پیاده کنی. بعد اینجا یادم میاد که متوجه شدم توی همین آیلتس خوندنم که آدما پارتنر اسپیکینگ دارن. با این پارتنرشون هر روز کار میکنن. این باعث میشه که این اسکیل خیلی قوی بشه. هر چیزی که یاد میگیرن رو کار میکنن و این خیلی کمکشون میکنه که این لغات رو یاد بگیرن و گرامری که نیازه رو تو اسپیکینگشون استفاده بکنن. بعد دیگه لیلا رو این وسط پیدا کردم. خیلی خوشحال کننده بود برام، چون واقعا فکر کردم که ممکن کسی رو هم لول خودم پیدا نکنم. بعد خب اینم باز یه چالش بود. باز باید مثلا یا کسی رو باید هم سطح خودت پیدا بکنی یا یکی بالاتر از سطحت که بتونی نمره بالاتری بگیری دیگه، نمره دلخواهت رو بگیری. اگه کسی پایین‌تر پارتنر پیدا کنه خب واقعا به نتیجه به نظر من نمیرسه و این اتفاق خوب بود که من با تو آشنا شدم. برای منم همینطور. بک‌گراند زبان من یادم میاد که وقتی که بچه بودم همون دوره راهنمایی 3-4 ترم رفته بودم کلاس زبان و در حد بیسیک بلد بودم، نه در حد مثلا حالا پیشرفته و اینا بخوام ادامه بدم. دبیرستان تموم شد، دانشگاه تموم شد، من همچنان هیچ کلاس زبانی نرفتم و تنها به همون دانسته هایی که تو مدرسه بود اکتفا کردم. توی لیسانسم وقتی که تموم شد میخواستم برم ارشد، 2 ترم کلاس زبان کیش رفتم. خیلی خوب بود، ادامه ندادم به خاطر ادامه تحصیل و کنکور میدادم و بنابراین فرصتش رو نداشتم. این قضیه تموم شد تا زمانی که من ارشد قبول شدم و نهایتاً اون دانش زبانی من تمرکز بیشترش رو داشت روی مقالات تخصصی که ما بعد ترجمه می‌کردیم و پرزنت می‌کردیم. خود اون خیلی به من کمک کرد، اما به من کمک نمی‌کرد که من اسپیکینگ در واقع کاملا صحبت بکنم، روون باشم یا اینکه حتی جمله سازی خیلی خوبی داشته باشم. من فقط ترجمه‌های خیلی خوبی می‌کردم، ولی خب درک مطلبم به خاطر اون قضیه تا یه حدی رفته بود بالا، تا اینکه توی 34 سالگی بعد از اینکه از دکترا دفاع کردم و تموم شد، دقیقاً تو اون سنی که همه میگن که خب دیگه زبان خوندن فایده نداره یا ما خسته‌ایم یا حوصله نداریم، تو اون زمان من کلاس
انگلیسی جنرال رفتم و تازه شروع کردم به آموزش جنرال گرفتن. اول آموزش جنرال رو بعد می آوردم بالا که بعد میخواستم آیلتس شرکت کنم. دقیقاً نکته مهمیه. دقیقاً نکته مهمیه. باید همه ریشه زبانیشون رو قوی کنن بعد وارد این امتحان سنگین بشن، چون وگرنه گیو آپ می‌کنی وسطش. چون خیلی سخته و وقتی که تازه وارد میشین میبینین که یه عالمه چیز دیگه هم یاد بگیرین، یعنی احساس میکنین که هر چی که یاد گرفته بودین کم بوده توی کلاس زبان که اینا حالا با آموزش گرفتن از معلمین زبان و اینها تکمیل میشه. و من شروع کردم به معلم زبان گرفتن. فکر میکنم 3 تا معلم عوض کردم. یعنی اینجوری بود که خب اگه تا یه حدی با یکی پیش میرفتم، مثلا میدیدی که یه معلمی توی اسکیلی خیلی خوبه ولی توی مثلا 2 تا اسکیل دیگه به اون اندازه خوب نیست، ولی این به معنی بد بودن معلمه نبود. بنابراین من مثلا معلم رو عوض میکردم، یه معلم دیگه میگرفتم که یه اسکیل دیگه هم بره بالا. به سال 2020 آزمون دادم و قبل از آزمون هم همونطور که تو گفتی من هم پارتنر اسپیکینگ داشتم و به قول نرگس حتما پارتنرها واقعا باید در سطحی باشن که تو رو ارتقا بدن یا حداقل هم سطح تو باشن که تو خودتو بتونی بکشی بالا. متعهد باشن، خیلی اهمیت داره که سر تایم منیجمنت دقیقاً متعهد باشن با تو، نه اینکه هم هدف باشن ولی خب همون هدف آیلتس دادن و اسپیکینگ دادن یه هدفه که یک وقتی که میگن که خب یه تارگتی، یه تایمی، یه ددلاینی، دقیقاً اون قضیه تا یه حدی به هم بخوره. این تا زمانی بود که من سال 2020 امتحان دادم، ولی تجربه بعدیمو تو ویدیو بعدی بهتون میگم، تو قسمت بعدی که چی شد که برای 2024 آماده شدم. خب این قسمت میخوام راجع به منابعمون صحبت بکنیم، چجوری که جلسات اسپیکینگمون جلو میبردیم، چون اینم خیلی نکته مهمیه که آدما بتونن بفهمن چه شیوهی رو به کار ببرن برای اینکه این جلسات رو به خوبی پیش ببرن. خب منابعمون چی بود؟ منابعمون اپلیکیشن بود که از آیلتس اسیستنت استفاده می‌کردیم. ما از اپلیکیشن آیلتس اسیستنت استفاده کردیم. حالا من لینکش رو اینجا حتما میذارم و آیکونش رو میذارم که دانلودش بکنیم. خیلی مفید بود، واقعا مثل معلم بود به نظرم برامون. کلی کالوکیشن بهمون یاد داد، کلی لغت، کلی گرامر، کلی ایدیوم های جدید و خفن که مرتبط بود با موضوعات به ما یاد میداد و خیلی خفن بود. اینم بگم که این اپلیکیشن که من میدونم پشتش سری اساتید خیلی خوبی هستن که این کانتنت رو تولید میکنن. بعضیشون اگزامینرن، بعضیشون استاد آیلتس هستن و میان این کانتنت رو میذارن در اختیار مردم قرار میدن که بخونن و نمره خوب بگیرن، که فکر میکنم واقعا نسبت بقیه منابع آیلتس که مثل ماکسیمایزر و غیره فکر میکنم این همه جوره در بر میگیره. درسته، تمام سوالات رو تا یه حدی داشت، واقعا میشه گفتش که مثلا 80 الی 85% سوالات رو میتونی با اون کاور بکنین و همونطور که نرگس گفت جوابایی که آماده شده بود جوابای خیلی خوبی بود. یعنی ما خودمون کاری که انجام میدادیم جوابا رو شخصی سازی میکردیم. اون چیزی که مهمه همینه، این شما باید جواب رو اونطوری که خودت فکر میکنی راحتی آماده کنی. شاید همه لغات برای همه مناسب نباشه، من مثلا 4 تا لغت رو نتونم حفظ بکنم ولی مثلا فردی مثل نرگس بتونه اون 4 تا رو حفظ بکنه. بنابراین اونایی که برای من کاربردی تر بود رو میومدیم، حالا من میذاشتم، نرگس میذاشت و با توجه به تجربهمون جوابای خودمون رو آماده میکردیم و برای هم پرزنت میکردیم. دقیقاً همینطوره. یه منابع دیگه هم که می‌خواستیم کار کنیم ولی فرصت نکردیم، جزوه ماکار هستش. جزوه ماکار هم خیلی معروفه، یه خانم هندیه که هر 3 ماه این جزوه‌شو آپدیت میکنه میذاره و معمولا هم سوالاش میاد واقعا. یعنی جزو مهمترین منابع آیلتس اسپیکینگ، خیلی‌ها میخوننش. ما با خودمون فکر کردیم که اوکی آقا بیایم یک منبع رو کار بکنیم، مفیدتره، با کیفیت‌تره، همه‌شو میتونیم بخونیم و نمره بهتری قطعا میگیم تا اینکه چند تا منابع استفاده کنیم و اصلا گیج میشیم واقعا. درست. بعد فقط این اپلیکیشن رو کار کردیم، ولی من میدونم خیلی‌ها این ماکارو کار کردن، نمره خوبی هم گرفتن. شما میتونید از این منبع به عنوان اسپیکینگتون برای این اسکیل استفاده بکنید و نمره خوبی بگیرید در نهایت. مورد دیگه که باید اینجا بگیم چه روشی ما داشتیم برای اینکه این جلساتمون رو پی بگیریم و نمره خوبی رو در نهایت بگیریم.
چیکار می‌کردیم اولش؟ کاری که انجام دادیم این بود که ما تاپیک ها رو میرفتیم جلو، یعنی همیشه مثلا اوایلش یه تاپیک 1، یه تاپیک 2 و یه تاپیک 3 رو به صورت اینکه مثلا ما رفتیم و داریم امتحان میدیم میومدیم تمرین میکردیم. اول من از نرگس میپرسیدم تمام پارت 1 و پارت 2 و پارت 3 رو، ایرادا رو میگفتیم، نقاط قوت رو هم حتما میگفتیم، اگر جوابی رو خوشمون اومده بود حتما میگفتیم، اگه جای بهتر شدن داشت حتما به هم دیگه فیدبک میدادیم. به نظر من خیلی نکته مهمیه که پارتنر بتونه بهت فیدبک بده. یعنی خیلی وقتا پارتنرها نمیتونن، یا مثلا ممکنه که اگر که خب پایین‌تر باشن میگن که تو پرفکتی، اگه بالاتر باشن که خب ممکنه که تو فکر کنی که خب خیلی هم خوب نیستی. پس بنابراین تا یه حدی اون سطح که ما میگیم تا یه حدی به هم نزدیک باشین خیلی کمک کننده است. دقیقاً همینطوره. این فیدبک خیلی نکته مهمیه، به خاطر اینکه این وسط یکی دیگه داره تو رو میشنوه و ایراداتو خودتون لحظه نمیشنوی. اشتباهی گرامری که اون وسط حرف میزنی اصلا آدم متوجه نیست وقتی داره حرف میزنه. این پارتنره که میاد یادآوری میکنه اوکی مثلا اینجا رو پست استفاده نکردی، اینجا چرا این گرامر رو استفاده کردی، چرا اینو استفاده نکردی به جای این کلمه، و خیلی کمک میکنه. حقیقتا به نظر من 50% این جلسات اسپیکینگ ما فیدبکمون بود و این نکته خیلی مهمی بود. بعد یادمه که کاری مهمی هم که می‌کردیم بود اون آخرا ریویو می‌کردیم. بله همینطوره. ریویو نکته خیلی مهمیه برای اینکه ما بتونیم نمره بهتری بگیریم و در نهایت هم نمره خوبی آوردیم واقعا. این ریویو همه ماجراه. ما اگه مثلا فقط یک دور با هم تمرین می‌کردیم من فکر می‌کنم که واقعا تمام تلاشاتمون از بین میرفت واقعا. درسته. این ریویو باعث میشد که یادمون بیاد آها این لغت رو استفاده کردم، یادم نره سر امتحان استفاده کنم و به نظرم خیلی خوب بود. خیلی یادمه که ما مثلا تایم رو اضافه آورده بودیم چون از خیلی مدت قبل شروع کرده بودیم به تمرین کردن، حتی جایی که سوالا عوض شد ولی ما این تمرین رو ادامه دادیم و کاری که انجام دادیم این بود که مثلا اوایلش ممکن بود که تایم اضافه آوردیم شبی 3 تا پارت 1 بریم و بعد 2 یا 3 تا پارت 2 و پارت 3 بریم و 10 شب آخر اگر که یادت باشه ما 10 تا پارت ها رو رفتیم. خیلی سنگین بود. خیلی سنگین، یعنی واقعا پدرمون داشت در میاد. من حال ادامه دادن ندارم صادقانه، یعنی به زور دارم ادامه میدم، ولی one way or another باید انجامش بدیم. چاره‌ای نداشتیم. پس فردا امتحانمون بود، ما نیاز داشتیم همه رو وسط فشرده بخونیم و خب سرعتمون هم بالاتر بود دیگه، میدونیم چون خونده بودیم قبلا. بله من یادمه که مثلا وقتی که ما دیگه اون روزهای آخر با هم دیگه شاید یه ماه آخر با هم تمرین می‌کردیم، هر شبمون از ساعت 9 که شروع می‌کردیم تا ساعت 10:30 شب با هم دیگه بودیم. آره حتی گاهی تا 11. یعنی مثلا دیگه تهش با خودمون میگفتیم 1 ساعت دیگه، ولی داشت به 11 می‌کشید. آره واقعا همینطوره. یادمه که نکاتی که به هم دیگه میگفتیم توی پارت دوم، برفرض نرگس به من میگفتش که خب چون تایم میگرفتیم بچه‌ها، خیلی نکته مهمه، یعنی اون 2 دقیقه رو واسه هم دیگه میگرفتیم و گاهی اون 2 دقیقه رو من خیلی زود تموم میکردم به خاطر اینکه با سرعت صحبت میکردم. این باعث شد که روز امتحان هم هر چقدر این فیدبک رو گرفته بودم ولی به خاطر شرایط امتحان باز هم اون اتفاق افتاد. ولی چیزی که وجود داره اینه که همیشه بعد از پارت دوم یک سوالی هست که کاور پارت دومه و اونو اگزمینر از شما میپرسه. چون من اینو میدونستم بنابراین وقتی دیدم که اگزمینر 15 ثانیه صبر کرده که 2 دقیقه تموم بشه، من فقط گفتم که تو اون سوال باید حتما جبران بکنم و این کار رو انجام دادم. حتما یادتون باشه که جا واسه جبران کردن توی اسپیکینگ از مرحله 1 تا 2 تا 3 وجود داره براتون. کلا امتحان آیس به نظر من خیلی بر اساس منتالیتی ماست، امتحان سایکولوژی به نظر من و 50% به نظر اینه و تو نیاز داره که واقعا تمرکزت رو حفظ بکنی، استرس نداشته باشی و اصلا اینکه خودتو گم نکنی خیلی نکته مهمیه اون وسط. چون تا تمریناتو کردی این همه مدت چندین ماه زحمت کشیدی، خب معلومه که بلدی. سر امتحان اون آرامش هست که این پرفورمنس تو رو واقعا نشون میده، اوتپوت بهتری در نهایت پیدا میکنی. برای همین کلا نیاز به آرامش زیادی داره. خیلی خب این قسمت میخوایم راجع به وضعیت امتحانمون و سنترمون باهاتون صحبت بکنیم. این موضوعی که ما داریم اینجا فارسی صحبت میکنیم دقیقاً به خاطر همینه که بیایم بگیم که آقا این سنتر که تو ایران لوکیشنش بود چجوری بود، مال من چطوری بود و تفاوتاشون واقعا در چه حد بود و شما چه سنتری مناسبتونه که انتخاب بکنید. سنتر من آیس تهران بود، سنتر لیلا ولی جای دیگه بود. من عصر دین و دانش امتحان دادم
و خب امتحان من عصر بود، یعنی که 3 تا اسکیلمو داده بودم و بعد از ظهر برمیرفتم امتحان بعدی رو میدادم. ولی نرگس ولی من اول بودم، انتخاب کرده بودم که اسپیکینگم اول باشه و 3 تا اسکیلم بعدش. بعد اینو بگم ما چون امتحان کامپیوتری داشتیم و چاره‌ای جز دادن امتحان کامپیوتری در اون زمان نداشتیم مجبور به این کار بودیم و چون کلا امتحان کامپیوتری جنگ خالصه ما در یک روز همه اسکیل ها رو باید میدادیم و به هر حال یا باید اول انتخاب میکردیم اسپیکینگ رو یا آخرش. حالا منم از اساس مختلف شنیده بودم که آقا اگر اولش بذاری انرژی بیشتری داری، کلا نقطه قوت اگه این باشه بهتر انرژی میگیری میری واسه سراغ 3 تا اسکیل دیگه. ولی لیلا نه، برعکس بود کاملا. آره من به این فکر کردم که خب من انرژی رو میخوام 3 تا اول بذارم چون اسپیکینگ اوکی تر هستم، اونو میتونم برم و کامل پرزنت بکنم، بنابراین اونو بذارم واسه بعد. یعنی با توجه به اون توانمندی که در خودم میدیدم اونو انتخاب کردم. حالا هر کی ممکنه یکی بگه نه من اسپیکینگم خیلی بهتره پس من دوست دارم اولین امتحانم باشه که نمره بهتری هم توش بگیرم. یعنی این بستگی به دیدگاه شما داره. بریم در مورد سنتر صحبت کنیم. خب این قسمت بخوایم راجع به وضعیت سنترمون با هم صحبت کنیم که قطعا متفاوته. مال لیلا دین و دانش، مال من عصر دین. آیا تو آره خب تو بگو. خب از تجربه‌ام توی عصر دین و دانش قبل از امتحان اول بچه بذارین اینو بهتون بگم که نرگس میدونه که من ماه آخر یک سردرد مزمن بسیار زیادی داشتم به خاطر شرایطی که توش بودم و انگار که ما حدود 10-12 ساعت از هر روز زندگیمون برای آیلتس رو در واقع انگار میپرداختیم، اینجوری بگم. آره گذاشته بودیم برای آیلتس. و من یادمه که چون کم خوابی داشتم یک سردرد عجیبی داشتم که یه وزنه‌ای به سرم آویزونه. روز آخر من مریض شدم، شبش تب و لرز کردم، بچه‌ها نصف شب فکر کردم که سردمه ولی سردم نبود، من تب و لرز کرده بودم. اون نکته مثبت سنتر این بود که وقتی توی حالا سالن نشسته بودیم فضای میزا خیلی بزرگ بود و من راحت نشسته بودم. کسایی که حالا داشتن کمک میکردن برای اینکه بخوان کد رو وارد بکنن و اینها دیدن من حالم خوب نیست اومدن کد رو وارد کردن، یعنی یه جورایی مراعات حال منو کردن. و حالا راجع به امتحان بعدش صحبت میکنم. بعد ظهر من اومدم خونه، ماه رمضان بود و در نهایت من دوباره برگشتم سر امتحان با خستگی خیلی زیاد. بچه ها نشسته بودن تو اون سالن، داشتن با هم صحبت میکردن که چه اتفاقی میفته. من اوکیم، نمیدونم سوالات ما سخته، من از کدوم شهر اومدم، هر کی در مورد سطح زبان خودش صحبت میکنه. با اینکه حالم خوب نبود ولی به بد شدن امتحان فکر نمیکردم. این نکته خیلی مهمیه که ممکنه بد بشه، اصلا شاید ما با این ذهنیت رفتیم که هر اتفاقی ممکنه بیفته. همونطور که نرگس گفت یه مسئله سایکولوژیکیه، پس بنابراین اینو تو ذهن خودمون داشتیم. این تا قبل از این بود که من وارد در واقع اتاق اگزامینر بشم. خب راجع به سنتر خودم بذارید اینجوری بهتون بگم که فضا خیلی آروم و منظم بود به نظر من. البته اینکه همه میگن آیه ستان اصلا معروفه به اینکه فضا کلا امتحانش خیلی مناسبه، خیلی منظمن و خیلی همه چیز به موقع انجام میشه. یادمه که ما گفتن نیم ساعت قبل وارد سنتر بشیم برای امتحان اسپیکینگ. بعد من اومدم چند دقیقه نشستم، صدام کردن، ازم عکس گرفتن، مدارکمو گرفتن و همه چی خیلی داشت اوکی پیش میرفت. من اینجا قبلا ماک زیاد داده بودم. این خیلی نکته مهمیه بچه‌ها، برای اینکه خیلی باعث میشه که ما آرامش داشته باشیم تو اون سنتری که قبلا امتحان دادیم. اصلا همون فضا بود، همون اتاق‌ها بود، همون بعضی اگزامینرها من حتی میشناختم. البته درسته که بعضی اگزامینرها مخصوص ماکن ولی خب من خیلیشون رو میشناختم و اصلا آرامش بهم میداد. احساس می‌کردم خب یه جایی اومدم که قبلا اصلا امتحانش رو دادم، مثلا همون استرس رو کشیدم. این خیلی خوب بود. یادمه که بچه‌ها همیشه میگفتن که یه چند تا اگزامینر خیلی خطری ما تو این سنتر داریم و یه چند تا هم خیلی خوب هستن. یه اگزامینر رو من از قبل میشناختم که اون خیلی آدم کیوت و خوبی بود و اصلا نمره خوبی میداد و من دیدم این رفت سمت اتاقی نشست و گفتم ای ولدا من میرم داخل، نمره 8 میام بیرون. I'm ready. ولی متاسفانه اگر 5 دقیقه زودتر
یعنی جابجا میشدم با نفر قبلی یا 5 دقیقه زودتر میومدم، شاید میرفتم تو اون اتاق بهشتی، ولی نرفتم، به جاش رفتم یک اتاق جهنم. درد و نفرین. حالا تو قسمت بعدی میگم که چه اتفاقی در امتحان تراژدی من افتاد، ولی به هر حال آره فضای آیس تهران من نظر من خیلی اوکی بود و میتونین روش حساب باز کنین، جای خوبیه. بریم قسمت بعدی ببینیم چه اتفاقی در لحظه امتحان افتاد. خب اول از لیلا شروع کنیم. لحظه امتحان چطور به تو گذشت؟ خب در رابطه با امتحان باید بگم که وقتی وارد شدم یه آقایی بودن که اصلا اسمشون الان خاطرم نیست. اول اطلاعات اولیه رو از من گرفتن، مثل اسم و فامیلی و در واقع اینکه من برای این امتحان حاضر هستم یا نه و همون اینفورمیشنی که در ابتدا از هر دانشجویی میگیرن اصطلاحاً. بعد از اینکه شروع کرد به سوال اول، اینکه دانشجو هستی یا اینکه داری کار میکنی. و خب من چون کار میکردم شروع کردم خیلی حرفه‌ای راجع به کارم صحبت کردم. چیزی که به نظرم میاد اینه که وقتی شما خیلی کار کردی روی اون سوالات، انقدر مسلطی که نیاز نداره فکر کنی و اون لحظه خیلی راحت. خب من با تمام گرامری که بلد بودم، لغاتی که بلد بودم، گفتم که کی هستم، چی کار دارم انجام میدم در حال حاضر و فعالیتم چی هست. خب برای اون خیلی قابل توجه بود و خیلی یه صورتش هم این شکلی کرد که واو، چنین چیزی هم بود. بنابراین فیدبک خیلی مثبتی بود همون اولش. پارت 1 رو با توجه به اینکه ما خیلی تمرین کرده بودیم، چندین بار تمرین کرده بودیم، من هیچ مشکلی نداشتم و حالا سوالاتی که پرسید در مورد هوم تاون بود، در مورد نیوز بود و در رابطه با فکر میکنم سیوینگ بود که مانی بود ما کار میکردیم. یه سری لغات مرتبطی بود در رابطه با این سوالها پرسید و سوال بعدی که رفت توی پارت دوم تازه داستان اونجا شروع شد. یعنی اون در واقع حجم فکری که داری، تمام اون تمرکزی که داری چجوری میخواد پرزنت بشه اون قسمت. سوال پارت 2 من راجع به نویز بود و من شروع کردم حالا به اون قصه‌ای که باید راجع به نویز میگفتم طبق اون تمریناتی که قبلا داشتیم. بک‌گراند رو بچه‌ها ما داشتیم وقتی که رفته بودیم. این خیلی مهمه چون یهو بخوای فکر کنی چرا از اون داستان‌هایی که خودت ساختی میتونی یه داستان بسازی، اما اگه هیچ وقت نساخته باشی یا هیچی فکر نکرده باشی تو اون لحظه قطعاً برات خیلی سخته. خیلی سخته. گفتم و اینجا چیزی که اتفاق افتاد از همون فیدبک هایی که نرگس بهم میداد رخ داد. امتحان 2 دقیقه است برای پارت 2 دقیقه دقیقاً تایم رو میذارن و ضبط میکنن. همیشه نرگس وقتی 2 دقیقه رو برای من میگرفت میگفتش که تو زود تموم کردی. این به خاطر استرس زیاد من بود که من تند صحبت میکردم. درسته همه رو میگفتم ولی با یک سرعت خیلی زیادی میومدم واسه اینکه فراموش نکنم. و یهو وقتی تموم شد اگزامینر دیدم که وایساده و داره تایمر رو نگاه میکنه. شاید 15 ثانیه من اضافه آورده بودم و فقط اون لحظه گفتم باید تو سوال بعدی کاور کنی. اون مرحله‌ای بود که به اون کاور کردن رسید و تو سوال بعدی که پرسید هرچند حسای خیلی بدی رو داشتم تو اون لحظه تجربه میکردم. آره این نذاشتم که نشون بده این قضیه. اون تسلط فکریه هست که با وجود اون بیماریه و انگار که من میدونستم که خب قراره یه چیزی بگم، قرار نیستش که من جا بمونم. ما فکر میکنم 3-4 ماه با هم تمرین کرده بودیم حداقل، پس من یه حرفی برای گفتن داشتم. بعد از اینکه سوال کاور پارت 2 رو جواب دادم و رسید به پارت 3 دوستان اینجا مهمه که سوالاتی که ما کار کرده بودیم برای نویز توی اپ فقط 2 تاش بود و بقیه سوالات نبود و اینجاست که اون مهارت شما که تو این چندین ماه یا حتی تو سالهای اخیر جمع آوری کردین و حالا کسب کردین خودش رو نشون میده. عمدی این کارو بله. فکر نکنید که مثلا اینجوریه که خب بچه‌ها همون سوالا ازشون بپرسیم سریع جواب بدن مثلا بهشون تموم بشه برن. نه واقعا باید به چالش بکشن. بله همینطوریه و اون چالش اتفاق افتاد. سوالی که از من پرسید این بود که تا حالا من اصلا این سوال نشده بودم کجا چه جاهایی باید ساکت باشه و من نفهمیدم کاری که انجام دقیقا من نفهمیدم چی میگه. گفتم میشه یه بار دیگه بپرسین و اون دوباره به من گفت. بعد که من جواب شروع کردم به من گفت نه
یه جایی که مثل بیمارستانه و ساکته و من تازه فهمیدم که باید راجع به چی صحبت بکنم. حتی اینجا هم خودم رو نباختم که من اینجا بلد نبودم و متوجه نشدم. این اتفاقیه که شما با حتی یه نیتیو هم باشه جلوتون، ممکنه که اون فرد متوجه نشه داره اگزامینر چی میگه. این زبان دوم یا حالا سوم شماست، پس نترسید. جواب رو دادم، تازه خیلی هم دوستش نداشتم. سوال بعدی که پرسید و خیلی چالشی تر بود این بود که چرا وقتی جاهای شلوغ میریم، حتی وقتی آدم ها صحبت نمی کنن، باز هم سر و صدا هست. واو، این خیلی خیلی همینجوری فارسیش سخته فکر کردم به این جواب به من چه. و بچه ببینید چیزی که اتفاق افتاد، من واقعا فکر نمی‌کردم نمرم خب مثلا 7 بشه، چون جوابمو دوست نداشتم. اما مسئله اینه که اگزامینر به این فکر نمیکنه که شما جواب تخصصی دارین بهش میدین، به این داره نگاه میکنه که شما چقدر توانایی دیولپ کردن دارین، چطور میتونین یک دلیل بیارین که اون دلیل رو بتونین توضیح بدید. و این اتفاقی بود که برای من افتاد. من هیچی به ذهنم نمیرسید، فقط تصور میکردم که وارد مترو شدم چرا سر صدا هست. یادم نبود که خب ایر کاندیشنرها، انجین ها و تمام موتورها داره کار میکنه. به این فکر کردم هیچی نمیاد. حتی ممکنه کلمات ساده یادتون نیاد، ولی کسی که کار کرده میدونه جمله سازی یعنی چی، میدونه دیولپ کردن یعنی چی، میدونه که چه شکلی باید یه حرفی رو انتقال بده. و من یادم دلیلی که گفتم به خاطر اینه که خب مردم وابسته به سوشال مدیا این روزا هر جا که میری دستشون گوشیشونه و میبینی تو پلتفرما دارن به حال سرچ میکنن و ممکنه ویدیو باز کرده باشن و دارن این ویدیوها رو نگاه میکنن، پس نویز ایجاد میکنه. کلمه مثل اینفورمیشن یادم رفته بود، دیتیل داشتم میگفتم که یهو یادم اومد که او این اینفورمیشنه، کلمه به این سادگی که شب بارها استفاده کردیم. خاصیت امتحانه. خیلی کلمات یادتون میره، این یه بخشی از امتحانه. ولی مسئله این بود که انگار من خودم رو نباختم و اجازه دادم که صحبتم رو به انتها برسونم. اگزامینری بود که متانت گوش میکرد، اجازه میداد که حرفمو بزنم. Good for you. و تمومش کنم. اینطور نبود که وسط حرفم بیاد. این تجربه‌ای بود که من داشتم. خب میرسیم به قسمت امتحان تراژدی من. دقیقاً. Oh my god. اصلا هر چی بهش فکر میکنم بیشتر ناراحتم میکنه. منی که این همه درس خوندم، شبانه روز، هر روز با لیلا، هر شب کار میکردم اسپیکینگ، دیگه تاپیکی نبود که ما کار نکرده باشیم، سوالی نبود که روی زمین مونده باشه و ما خود نخونده باشیم کالیکیشناشو. رفتم سر امتحان در همون اتاق جهنمی و نشستم. اول اینکه ازم پاسپورتمو گرفت و کارت ملیمو اینها و بعد گفتش که اوکی میخوام صداتو ضبط کنم. اومدی؟ گفتم آره. و شروع کرد. تاپیکایی که ازم تو پارت 1 پرسید سوشال مدیا بود، هوم تاون بود و فکر میکنم مپس بود. چرا بهتون دارم میگم فکر میکنم؟ چون که این اگزامینر خیلی داشت از من تو اون سوال میپرسید، انگار که مسابقه 2 واقعی بود. اصلا نگاه نمی‌کرد که اوکی الان جلسه شفاهی امتحان آیلتس، من باید گوش بدم ببینم این داره چی میگه. و من اصلا عملا این گزینه رو احساس میکردم که نداره و گوش نمیده به حرف من. و به هر حال من پنیک نکردم. نکته اصلی اینجا بود که من سعی کردم که بگم اوکی نه، اگه تمرکز کن، این داره تون میپرسه، تو هم باید تون جواب بدی، تو هم قابلیت این داری که تون جواب بدی. من کلا میتونم سریع پاسخ بدم، ولی خب این نیاز داشتش که واقعا من لغات مهمم بیام وسط شواف کنم دیگه. 50% رو سوشال مدیا از من پرسید و همین پرسید که چرا دوستات این سوشال مدیا رو استفاده میکنن، تو چرا استفاده میکنی، چرا این روزها انقدر ترند شده و مردم چه چیزایی شیر میکنن. پارت 1 تموم شد و رفتیم سراغ پارت 2 که از من پرسید که چه شغلی رو اصلا دوست نداری که انجامش بدی و اصلا تو ایمیجینیشنت نیست. اینو که خدا رو شکر کار کرده بودیم. مردم. آره خدا رو شکر تنگات که اینو کار کردیم و من گفته بودم آره من دوست ندارم به عنوان یه ماینر کار بکنم در آینده و سعی کردم که از لغات و کالیکیشنی که این همه با لیلا کار کردم استفاده کنم، قشنگ شواف کنم.
آره من سعی کردم 2 دقیقه‌مو کامل پر کنم. از ایف کلاز استفاده کردم، EDM استفاده کردم، حتی یادمه که the more not only but also قشنگ سعی کردم همه رو تیک بزنم و گرامرمو قشنگ نشون بدم که با اینکه استرس به من زیاد وارد کرده بود این اگزمینر. من گفتم نه من اصلا این آیلتس اسپیکینگ خوب ندارم، من دارم به اندازه غنیم. من فکر کردی چی؟ کلا به من خیلی با شک نگاه میکرد، مثلا اینجوری بودش که چی داری میگی، مثلا اینجوری خیلی با مرموزیت خاص اگزمینر. Really? نامرد خیلی نامرد داشت من نگاه میکردم، من واقعا داشتم به خودم شک میکردم وسط. اینم خیلی نکته مهمی که به خودتون شک نکنید، به دانشگاهاتون اعتماد کنید، هر چیزی که یاد گرفتین تا الان که بی خود نبوده که درس میخونید، به همونا اتکا کنین و پیش برین، اصلا نگران هیچ چیزی نباشین، just keep calm. بعد پارت 3 دیگه مسابقه 2 واقعی بود، انگار داشتیم با هم میدویدیم. What the hell's going on over here? نگاه نمی‌کرد که ببینه خب من ایده دومی دارم برای این سوال یا نه، از دیسکورس مارکرام میتونم استفاده کنم یا نه، اصلا نمیذاشت. و من خیلی داشت از این لحاظ بهم فشار وارد میشد که وای من این همه تمرین کردم این دیسکورس مارکرها رو مثل also additionally نمیدونم what's more اینا رو میخوام استفاده کنم، بگم آقا من خیلی اینا رو خوب بلدم، نمره بده جان مادرت. ولی اصلا نمیذاشت که من مثلا به مورد دوم برسم نقطه بذارم سر جملاتم و خیلی ترسناک بود. سوالاتم هم راجع به شغل بود، چی میشه که آدم ها شغل پیدا میکنن، تو چه سوشال مدیایی میشه آدم ها ایمپلویمنت داشته باشن، یا ازم پرسید که سر کار انسان ها ممکنه که یه کامپتیشن بین کوورکرها اتفاق بیفته، چرا این کامپتیشن اتفاق میفته، چجوری میشه هندلش کرد. اصلا انگار من مثلا بیزینس خوندم حالا باید جواب این سوالا رو بدم بهش. و من خب واقعیتش رو بخواین برای همین انقدر دقیق نمیتونم سوال پارت 3 رو بگم، چون یادم نمیاد دوستان عزیزم، چون خیلی همه چی داشت فست پیش میرفت، قشنگ انگار تایم لپس گرفته بود و داشت اینجوری تون از من سوال میپرسید. اما در نهایت احساس کردم که هم به پای اون دارم با سرعت جواب میدم، همین که از آن هم داشتم تماما استفاده میکردم. این موردم بگم که هیچ کدوم از سوالاتی که من و لیلا با هم کار کردیم از من پرسیده نشد، نه پارت 1 نه پارت 3. و این فوق‌العاده میتونست من پنید اتک بکنم اون وسط، ولی با ترجمه که تجربهشو داشتم تو ماکای قبلی و ماکامون معمولا اسپیکینگاشون سوالاشون خیلی متفاوت بود، اصلا چیزی بود که کار نکرده بودم، اینجوری بودم که خب من باز هم میتونم از پسش برمیام. و سوالات کاملا out of nowhere بود، یعنی قشنگ میخواست منو دچار چالش کنه، از سوال یه سوال دیگه ای در می آورد، قشنگ مینداخته توی گرهی که نامعلومه. این کارو میکنن، یعنی بعد آماده باشین که این اتفاق میفته. من یادمه که همونطور که تو داشتی میگفتی یادم میومد تازه که من چه سوالاتی از من پرسیده شده. یادمه که همون سوشال مدیا رو من پرسید و این که خیلی دوست دارن این تاپیکو، خیلی دوستش دارن. چرا مردم مثلا حالا پست و اینا میذارن، چرا یه عده میرن کامنت منفی میذارن زیر اون پستا. او مای گاد. یعنی این یه سوال سایکولوژیکیه، نمیدونم که تو سوالا بود یا نبود، احتمالاً بوده، ولی خب ما راجبش کار کرده بودیم و خب اون لحظه باید به این فکر کنی که خب چرا مثلا مردم کامنت منفی میذارن، چه مشکلاتی دارن که ممکنه که اینو بذارن. یادمه که اون موقع من داشتم از خودم میگفتم. ولی پارت 3 هم تو که نرگس گفت، من اصلا سوالاتی که کار کرده بودم فقط 2 تاش بود، اصلا شاید 7-8 تا سوال پرسید و من اونا رو اصلا کار نکرده بودم. اما تمام اون تمرین و پروسه‌ای که تو چند ماه آدم طی میکنه باعث میشه اون نتیجه رو حتما بگیره. بچه‌ها ما تمام این گرامرها رو سعی می‌کردیم استفاده بکنیم، یعنی شاید به هم فیدبک میدادیم که مثلا من به نرگس میگفتم اینجا میتونستی مثلا ایف بیاری یا پرزنت پرفکت بیاری یا فلان گرامر رو نیوردی، و نرگس هم حالا یه مدل دیگه به من کمک میکرد.
انقدر اینو به هم گفته بودیم که سر پارت 2 هم من هم نرگس با اینکه 2 تا جای مختلف و 2 تا تایم مختلف بودیم میدونستیم که حتما گرامرهای مختلف رو اونجا بزنیم. خیلی تمرین میخواد اون گرامر استفاده کردن. خیلی. یعنی من یادمه که من دمور نورانی باراسو رو خیلی زیاد استفاده میکردم. لیلا ایف استفاده میکرد. لیلا به من یاد میداد کجا ایف استفاده کنم، من یادش میدادم کجا ناتوانی باتالسو استفاده کنم. و این خوبیه جلسات سیهیمون بود دیگه، هم طولانی بود هم هر روز بود، مستمر بود. حالا ممکن بود یه روزایی برگزارش نکنیم به خاطر حال جسمیمون، ولی در نهایت انجام میشد با یه دیسیپلین خاصی و این در نتیجه میداد. هر چقدر امتحان مزخرف باشه، هر چقدر اگزامینر سختگیرتر باشه، سوالات وحشتناکتر باشه، anyway به خاطر اینکه این تمرینات تو پشت سر هم انجام دادی نتیجه میده. خب اینم وسط من توضیح بدم به خاطر اینکه شاید بعضی سوال براشون باشه. چه ماکار چه این اپ اسیستنت هر 3 ماه سوالاش آپدیت میشه و تغییر پیدا میکنه، به خاطر اینکه یه عده میان پیش بینی میکنن که این سوالا هر ماه چی میتونه باشه و هر ماه اینها تغییر میکنن. در نتیجه شما خیلی فرصت طلایی این وسط دارین که بتونین این سوالات پیش بینی شده رو با پارتنرتون تمرین کنین و خیلی خوب میشه دیگه. به نظرم چه ماکار تمرین کنین چه این اپ اسیستنت رو با سوالات بروز میتونین در تعامل باشین، بدونین که چه چیزایی ممکنه بیاد و همون لغات رو تو ذهنتون چندین بار مرور کنین. درسته. بله خیلی مهمه که اینو بدونیم، به خاطر اینکه اگر که ندونیم ممکنه که خب یه سری سوالات رو فقط تمرین بکنین، شاید به صورت یوزوال اون سوالات بیاد، ولی وقتی که شما میدونین هر 3 ماه یه باره دقیقاً سوالای همون فصل رو تمرین میکنید، چون تعداد سوالات بچه‌ها خیلی زیاده، اصلاً کم نیست. واسه همین بود که ما چندین ماه براش فرصت گذاشتیم. دقیقاً. بریم قسمت نهایی ماجرا، توصیه نهایی. خب توصیه نهایی لیلا برای بچه‌های تست تیکر ما چیه؟ خب چند تا توصیه وجود داره. یکی این که خیلی خیلی مهمه، یعنی یک نگرانی که من فکر می‌کنم اکثر بچه‌ها دارن اینه که خب اگه ما خراب کردیم، اگه امتحانمون بد شد، اگه سخت بود، ممکنه که ما نتونیم. همیشه یه گزینه بعدی برای خودتون بذارین که ممکنه این امتحان رو به هر علتی بد بدین و شما میتونین 1 ماه 2 ماه دیگه این امتحان رو بدین، به خاطر اینکه وقتی تو ذهنتون اینو میذارید و میچینید اون استرستون رو کم میکنه و باعث میشه که پلن بی دقیقاً. آره دقیقاً با اطمینان بهتری برین، به خودتون مسلط‌تر باشین که این همه دنیا نیست که قراره که شما برین و این امتحان رو دیگه بدین و دیگه هیچ فرصتی برای خودتون نذارین تو ذهنتون. دوم اینکه پیشرفت یک حالت سینوسی داره، یعنی ما یک نمودار سینوسی داریم. یه روزایی حالمون بده، دلمون نمیخواد درس بخونیم، ممکنه حتی تستای دیگه‌مون رو بد بزنیم، احساس کنیم پیشرفت نکردیم. این بارها و بارها اتفاق میفته و تا آخر حتی تستای کمبریج رو میزنیم ممکنه یه روز 5.5 بزنی، یه روز 8 بزنی، یه روز 7.5 بزنی. این قضیه وجود داره، ولی مهم اینه که بدونین که نباید گیواب بکنین. این بخشی از اون پروسه پیشرفته، ولی شما حتما به اون نتیجه مطلوبتون اگر که به خودتون ایمان دارین و قراره که مهارت‌ها رو خوب یاد بگیرین، درونی بکنین، حتما میرسین. توصیه منم به بچه‌ها واقعا اینه که آرامششون رو در کل این پروسه داشته باشن و اصلا پنیک نکنن. به نظر من تمام ماجرا به اون آرامش ما بستگی داره، چون مغز ما در حال رشد هستش، در حال پروسس کردن این همه اطلاعات هستش. ما باید به خود همون مغز ما خودمون اعتماد کنیم. در طول این پروسه آدم‌ها ممکنه که به قول تو که گفتی این پروسه خیلی سینوسی هستش، واقعا همینطوره. یه جاهایی خود استادا ممکنه اعتماد به نفس تو بگیرن، خود ماک نتیجهش میتونه اعتماد به نفس تو رو از بین ببره. واقعیتش اینه که نه، این خیلی جاها نتیجه ممکنه برعکس باشه. کلا دقیقاً همونجوری که لیلا گفت ممکنه کمبریجا رو خراب کنین این وسط، ممکنه اصلا لحاظ جسمی روحی خراب بشید این وسط، ولی واقعا این که این پروسه رو به نتیجه برسونید، به انتها برسونید و در نهایت به خودتون بگید من تمام تلاشمو کردم، این خیلی آرامش بخشه به نظر من. در نهایت به خودت میگی که من همه کارو کردم، زمانمو گذاشتم تا جایی که تونستم پتانسیلمو استفاده ازش کردم، حالا ببینم این دفعه نتیجه چی میشه. این نکته دیگه این که خیلیا سلف استادی میکنن این امتحان رو، با خودشون میگن اوکی من پول استاد ندم، پول ورکشاپ ندم، خودم بشینم تو خونه بخونم، از پسش خودم برمیام چون زبان من خوبه. من فکر میکنم این اتفاق جالبی
نیست، به خاطر اینکه امتحان آیلتس دقیقاً این امتحان کنکور یک سری قلق ها داره که آدما قطعاً باید اینا رو بدونن تا بتونن اون نمره رو بگیرن، بدونن اگزمینر چی میخواد بشنوه، چون اگزمینر واقعاً داره تیک میزنه یه سری چیزا رو که میخواد از تو بشنوه، کالوکیشن میخواد از تو بشنوه، یه سری لغات مربوط به اون تاپیک رو میخواد از تو بشنوه و تو خیلی وقتا ممکنه اینو ندونی، اصلا ندونی که دیسکورس مارکر چیه تو اسپیکینگ که انقدر مهمه. و من فکر میکنم اینا استادان هستن که و حالا ورکشاپایی که میذارنه که به ما کمک میکنه که اینو ببینید اسپیکینگ یه ساختاری داره، شما باید یه جایی شروع کنید یک انگار که یک جمله تاپیکی بگید، بعد اونو دیولپش بکنید و دلیلتون رو بیارین به هر علتی. اگر که این ساختار رو بلد نباشین ممکنه که فقط جملاتی رو بگین که توی هرج و مرج گیر کرده باشه. شاید یه علت این که من و نرگس اون روزی که رفتیم سلیمتون و پارت 3 ما اصلا سوالاتی نبود که کار کرده بودیم اما تونستیم پاسخ بدیم، اون که استراکچر بلد بودیم، میدونستیم که ساختار صحبت کردن به چه صورته و این دقیقاً کمک گرفتن از معلمین هستش که میان و به تو میگن که خب چجوری باید اصلا حرف بزنی، چجوری باید شروع کنی به صحبت کردن، چطور باید جواب بدی. گاهی اوقات اینو من بارها دیده بودم وقتی که سال 2020 آزمون دادم، واسه اولین بار باش مواجه شدم که سوالاتی بود که حتی تو فارسی عمرن بهش فکر نکرده بودم. یعنی یک مرحله رشدی داره این آیلتس که اصلا خودش باعث میشه یه دانش عمومی شما اینقدر بره بالا که خیلی کمک کننده است. هیچ وقت ملاک توانمندیتون رو، هوشتون رو و هر چیز دیگه‌تون رو بر پایه نمره آیلتستون نذارید. شما 1001 توانمندی دارین، اینکه آیلتستون چه نمره‌ای میشه یا الان تو چه مرحله‌ای هستین نشون دهنده هوش شما، استعداد شما و توانایی شما نیست. شما باید تو مسیر درست قرار بگیرید. دقیقاً همینطوره. نمره شما رو تعریف نمی‌کنه در واقع. هر چیزی که شدید میتونید باز بهتر بشید. امتحانیه که به شما امکان میده که پروگرس داشته باشی، پیشرفت کنی و قشنگ پروگرس رو میبینی. بچه امیدوارم که تا این قسمت از برنامه خوشتون اومده باشه و تجربیات ما استفاده کرده باشین. من 7.5 شدم، لیلا هم 7 شد توی این امتحان اسپیکینگ و فکر می‌کنم نمرات خیلی قابل قبولی هستن و امیدوارم که این تجربیات رو بتونید استفاده بکنید. ما حتما فیدبکش رو تو کامنت ها بدید که بدونیم و بقیه تستیکر هم از این تجربیات استفاده بکنن. یه چیز دیگه این که لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید. ساپورت شما، حمایت شما میتونه خیلی به من کمک کنه ویدیوهای با کیفیت تری براتون تولید کنم بذارم توی چنلم و من تا یه ویدیو دیگه میبینمتون با یک تاپیک جدید از IELTS اسپیکینگ. بای بای.